اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، همونطور خبر هستین که تقریبا یک هفته مانده که ماه مبارک رمضان شروع شونه. پروردگار عالم مور توفیق بده که در این ماه حقیقی معنا این ماه را درک کنی. بسیاری از بزرگا از ماها پیش انتظار مونن این ماه بزرگ را. واقعا ماه پروردگار عالم هسته، ماه خدا هسته، ماه مهمانی پروردگار عالم هسته. ما در طول 11 ماه امکان داره که از نماز شب محروم باشیم، چون به هر حال زود انسان خواب مونه، صبح زود کار موره. لیکن این ماه انسان را یک توفیق میلاو میشه که توفیق اجباری که پشوی انسان بال میشه، سحری بال میشه، کوشش کنه که پشوی که یا سحری که کت نماز شب خوره حتما قبل از نماز صبح ادا کنه. 30 روز انسان که نماز شب بیخانه، یعنی 30 روز دیگه ماه مبارک رمضان یا زیاد 29 روز 10 روز یا 11 روز دیگه مونه. از بعد کم زحمت اگر اٹھاو کنه انسان میتونه همین نماز شب را که در ماه مبارک رمضان 30 روز خوانده 11 روز دیگه هم زحمت بکشه، از بعد میشه ملکه بریشی، عادت میشه و انسان همیشه سر صبح بال میشه و این یک فایدهش از بعد میشه که نماز صبح دیگه قضا نموشنه. یک دو در ماه مبارک رمضان بعضی از دعاهای سحر هسته که انسان حتما اونا را بخونه. اگر زیاد خوانده نمیتونه کم شکسته حتما بخونه. بسیار زیاد تاکید شده دعای سحر را که انسان که از دعاها خاصا اگر ترجمه شم انسان کم دقت کنه بسیار فایده مند است برای سیر و سلوک انسان، برای از اینکه انسان طرف پروردگار عالم سفر خورد تیز کنه. برای حال زنی من بسیاری از نفرها بود پیشنه سال امسال نیست و از دنیا رفته. خوب انسان ها را انسان در فیسبوک آجکل خو سوشل میدیا یگو کس یگو برادر یگو مومنه فوت مونه از دنیا که مور اعلان میشه که میدن یگو کس پست میده که اینی فلان نفرم از دنیا رفته که آدم حیران مونه واقعا که یار بسیار از دوستها بسیار از رشته دارها از دنیا رفته. معلوم نیست زنی من که ما زنده بمونیم. لذا کوشش کنی که از معنویات ماه مبارک رمضان مانوس شونیم، خود خوره آموخته کسته کنیم که از مناجات ماه مبارک رمضان. دعاها هر روز دعاها است انشالله ما اونارم توضیح میدم. هر روز که دعای اول، دعای دوم، دعای سوم اونها را انسان حتما بخانه. کوشش کنه افطاری بده که ما درباره افطاری هم ویدیو جور کردم، شما میتونید توخ کنین. بسیار زیاد کسته ثواب داره و امیتر در نماز شب کسته انسان شریک شونه، در نماز جماعت انسان شریک شونه و یک اخلاق خود توجه بده که در ماه مبارک رمضان ما خود جور کردنی هستم. وقتی که ما از ماه مبارک رمضان بور شدم دیگه زباد ما دیگه انسان باشم. یک تصمیم باید بگیری که ما دیگه در این ماه مبارک رمضان خود انسان جور کردنی هستم. هر حق و حقوق مردم را که خوردم ما اونها را دوباره ادا منم، واپس میدم. یگو کس اگر غیبت کردم ما زو تو معذرت میخوایم، یگو کس اگر آبرویش بردم ما زو معذرت میخوایم. اگر یگو کس ما تهمت بریش زدم او را او تر نمنه کار کنه که تهمت از او ختم شنه و او در گیری مردم دوباره سرشناس شونه. پروردگار عالم مور توفیق بده که ما دزی ماه که در او مای خدا بیتنی خود خوره انسان جور کنی. زنی من انسان و زیادتر برای ظهور امام زمان علیه السلام هم دعا کنی که خداوند متعال ظهوری زی بزرگوار رضی آقا را تعجیل کنه و ای کشت و کشتار و بیامنی و ناانصافی ها از دنیا ختم شونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.